ساعت 5 صبح روستای در تنگ. سارا هم در تاریکی داره سوار ماشین میشه. نزدیک الشتر هستیم. قطعا میدونید برنامه چیه. داریم میریم سمت کردستان. الان توی لرستان هستیم. دیشب از شیراز حرکت کردیم. دیگه شب اومدیم اینجا موندیم. 2-3 ساعتی خوابیدیم. داریم حرکت میکنیم. کرمانشاه 2 تا از بچه‌ها رو سوار میکنیم و میریم سمت پالنگان کردستان، مراسم 1000 دف. آقا منصور، یاسمن خانم معرفیشون هم نکردیم. یاسمن خانم هستن، همسفر بنده در همه سفرها. کرمانشاه اومدید حتما امتحان کنید. حلیم چراغی خیلی خوشمزه است واقعا فوق‌العاده بود. رسیدیم تقریبا 10 کیلومتری روستای پالنگان و با همچین ترافیکی مواجه شدیم. نیسان آبی، ولی طبیعت واقعا بی‌نظیر، سرسبز، عالی، هوا خوب، بچه ها خسته همه. دیگه همه از ترافیک خسته شدن. دیگه اینقدر ترافیک و اینقدر شلوغه. ماشینا رو پارک کردیم کنار جاده، قصیده رو برداشتیم به این شکل. سارا، منصور و یاسمن هم جلو دارن میرن. 200-300 متر قبل روستا دیشب میگفت جای ماشین دیگه نیست. خب من پیش بینیشم میکردم مثلا 1-2 کیلومتر پیاده روی داشته باشه. فکر نمی‌کردم با همچین صحنه‌ای روبرو بشم. جمعیتی که اومده اینجا عجیب غریبه واقعا. همه هم برای این مراسم اومدن و یه مقدار دیر اومدیم. بعد که دیروز اومده بودیم که عالی بود، ولی امروز صبح هم اگه صبح زود اومده بودیم خیلی زودتر میرسیدیم و دیگه نمیخواست ماشین رو بذاریم اون بالا. خانوما در حال تلاش برای بستن این شال، ولی بلدم نیستن. بلد نیستم. پس این چیه؟ پس ما اینو از کجا آوردی؟ کردستان مهد آیین‌ها و رسوم کهن ایران زمین هر ساله میزبان جشن‌ها و آیین‌هایی مثل جشن نوروز، پیر شالیار، کومسای و 1000 دف هست. دف و دف نوازی در کردستان به دلیل وجود آیین‌ها و مراسم عرفانی از گذشته‌های دور از اهمیت بالایی برخوردار بوده، طوری که در بیشتر خونه‌های مردم کردستان یک دف وجود داره و مردم آشنایی مقدماتی رو با این ساز دارن. هر سال مراسم 1000 دف آخرین جمعه فروردین ماه برگزار میشه.
صبح روز بعده و ما اومدیم یه گشتی تو روستا بزنیم و بافت پلکانی رودخونه کنجر خیلی خیلی زیباست. دیروز مراسم قرار بود از ساعت 3 شروع بشه که 3 شروع شد و تا 6 و نیم 7 ادامه داشته باشه. به خاطر همین گفتیم تصاویر هوایی رو بزنیم آخر کار بگیریم. نشد دیگه، ساعت 4 و ربع بکنم یه 4 و ربع 4 و نیم بود کلن دیگه مراسم تموم شد ولی در کل خوب بود. داریم میریم الان سرچشمه این رودخونه رو ببینیم، به شیخ عمر میگن، این رودخونه هم شیخ عمر بهش میگن. وصل میشه به رودخونه سیروان که دیگه ادامه داره از همینجا تا مرز ایران و عراق. دیروز خیلی وایسادیم، یعنی کلی معطل شدیم، خستگیش موندن. این مسیری هم که داریم میریم یه مسیر باستانیه که از روستای تنگیور به سمت پارنگان می اومدن. یه نقش برجسته هم هست مربوط به دوره عاشور، داره میریم اونم میبینیم، همون سمت تنگیور هست. جالب بود، اسم این رودخونه رو از هر کی میپرسیم میگه اسم نداره و اون شیخ عمری که گفتم اون قسمت بالایی همون سمت آبشارا اونجا بهش میگن باغای شیخ عمر. چشمه هم دیگه به چشمه شیخ عمر معروف شده دیگه. این قسمت بعد از روستا آب این چشمه و این رودخونه وصل میشه به رودخونه سیروان و ادامه مسیرش رو میده.
ما از روستای پالنگان اومدیم بیرون، داریم میریم سمت روستای تنگیزر، اون نقش برجسته رو ببینیم که علی توضیحشو داده بود. اینجا طبیعت خیلی زیباست. از اهالی روستا پرسیدیم اون دوتا ماشینی که جلو هستن که آدرس نقش برجسته کجاست، چون که تو گوگل اصلا نشون نمیده. بعد گفتن که راهنماییتون میکنیم دنبال ما بیاین بریم ببینیم اونجا به چه صورته. خیلی قشنگه، خیلی، یعنی هر جایی هستید توی بهار و مخصوصا اردیبهشت بزنید بیرون، برید از طبیعت لذت ببرید، بی‌نظیره واقعا مثل نقاشی کردستان. من اولین بار میام، تا حالا نیومده بودم. أنا في الجورة بمليها أنا في سنته أنا في الجورة بمليها ما بيتهم بلوتهم. امروز ما اومدیم تنگیور دیگه. آقا فرهاد و آقا کوخان داشتن میومدن سمت نقش برجسته، دیدیمشون دیگه، ما رو راهنمایی کردن، یه توضیحاتی حالا میخوان در مورد این منطقه بهمون بدن. خب آقا علی، اینجا منطقه پالنگانه به طرف پایین، از این طرف هم منطقه تنگیور بهش میگن. این منطقه خیلی صعب العبور بوده، خیلی منطقه بکریه، خیلی منطقه خوبیه. این آب‌هایی که اینجا از این آبشارهایی که تو فیلم هست، تو فیلم داریم میبینید، فصلیه. این فقط فصل بهار هست، مال بارش‌های برفه، مال بارش‌های بارانه. بعد از بهار دیگه قطع میشه، این منطقه خشک میشه. ولی خب الان اینجوری بوده. قبلا اینجا یه راه بزرگ بوده. 2700 سال پیش این منطقه بهش میگفتن کارالا. از منطقه اورامانات تا بره طرفای کامیران به طرف اون طرف، این منطقه رو بهش کارالا میگفتن. سارگون دوم که آشوری بوده تو عراق، پایتختشون تو عراق بوده. اینجا منطقه کارالا یه منطقه خودمختار بوده، به هیچ کسی مثلا خودشون کار میکردن، به هیچ کسی توجه نمیکردن، بهش قدرتی جابو نبودن. منطقه آشور هم از این کار بدش اومده، چون اینجا منطقه یک کریدور بوده واسه منطقه ایران و عراق، یعنی خلات ایران بوده. آره. و این منطقه یه کریدور بوده دیگه. آشور حمله کرده، سارگون دوم حمله کرده به طرف این ور، از اینجا اومده به هر آبادی رسیده، به هر شهری رسیده، ویرانش کرده، آتیش زده، مردم رو کشته، زن و بچه رو به بردگی گرفته. تو این کتیبه‌ای که می‌بینید افتخارات خودش رو نوشته، فتوحات خودش رو نوشته. از حدود 17 شهر فکر کنم 17 یا بیشتر، دقیق حضور ذهن ندارم، اسم برده تا رفته تا کامیران و طرفای اون ور، تا طرفای همدان رفته. از اون ورم دیگه اومده اینجا، چون کتیبه‌شو اینجا زده، احتمال اینجا یه راه عبوری خیلی بزرگ بوده، چون کتیبه‌شو تو این منطقه زده دیگه. عکس خودش رو زده و فتوحاتش رو 6-7 سطرش با اسم خداهای خودشون شروع شده. 6-7 تا خدا داره که از خداهاش تشکر کرده و از اون برم دیگه فتوحات خودش رو گفته که چیکار کرده، این منطقه رو گرفته، کدوم شهر رو گرفته، کجا رفته.
سنگ نوشته اورامانات یا تنگیور در کوه زینانه با بلندای 1.7 متر و عرض 1.5 متر در ارتفاع 50 متری از سطح زمین تراشیده شده. نقش سارگون دوم پادشاه آشور به همراه 50 خط میخی در این طاق وجود داره. توضیحات متن سنگ نوشته به 5 بخش نیایش و القاب خدایان، نام و القاب سارگون دوم، پیروزی‌ها، لشکرکشی به سرزمین کارالا و یادبودها و نفرین هاست. در این سنگ نوشته از سرزمین‌های مختلف مثل مصر، ایلام، ماننا، ماد، کارالا و قبایل زیادی یاد شده. طبق سالنامه‌های سارگون دوم احتمالاً 3 بار بین سالهای 716 تا 706 قبل از میلاد به سرزمین کارالا لشکرکشی کرده. مهمترین هدف این لشکرکشی سرپیچی مردم کارالا از فرمان سارگون دوم بوده که در خط 38 توضیح داده شده. توضیحاتی که از کشتار و غارت مردم سرزمین‌های شرق آشور نوشته شده. متاسفانه همونطور که در تصویر مشخصه، به دلیل محافظت نکردن از این نقش، افراد کم اطلاع با مته قسمتی از نقش رو به هوای پیدا کردن گنج سوراخ کردند. سالم بودن این نقش و متن میخی اطلاعات بسیار خوبی در مورد مناطق زیادی از غرب ایران امروزی در زمان آشور نو به ما میده. یه قسمتی به اسم زینگانه هست اینجا به زبان محلی، زندانه بهش میگن. این گوشه حالت یه زندانی یا یه سیاهچالی است که مخالفاش اونجا زندانی میکرد. خود سارگون و نیروهای سارگون. روستای پالنگان تو 10 سال 15 سال پیش تا 20 سال پیش به صورت نیمه عشایر بودن. یعنی فصل بهار که میشد، این فصل که میشد دیگه همشون کوچ میکردن میرفتن تو شاهو هم 3-4 تا حوار دارن، مناطق ییلاقیه. یکیش گوزیبان بهش میگن، یکیش هانیه بهش میگن، حوار شیعزیز بهش میگن، قلیب، زیادن. هر تعدادی از مردم رفتن یه جا، اونجا هم خونه دارن دیگه. ییلاقیه دیگه اونجا رفتن چون نیمه عشایر بودن. ولی الان این مجتمع پرورش ماهی اومده دیگه اینجا سرگرم شدن. الان دیگه شاید مثلا 10% میرن. گله‌داری کم شده، حیوان‌داری کم شده. 10% میرن، بقیه همینجا میمونن. ولی 15-20 سال پیش، 50 سال پیش یه نفر تو پالنگان نمیمونه این فصل. همه میرفتن تا پاییز برمیگشتن. تو منطقه کوردنشین تو فصل بهار گیاهای فصلی زیاد مصرف میکنن، گیاه طبیعی، گیاه دارویی. این گیاهی که تو دوربین هست، تو تصویر هست، بهش میگیم، ما تو زبان کردی بهش میگیم شنک. حالا نمیدونم فارسیش چی میشه. یه گیاهیه که واسه روده خیلی مفیده، واسه روده خیلی مفیده. چند تا گیاه دیگه هم هست، مثلا کنگر که همه جا هست. اینجا یه گیاهی که زیاد مصرفش تو کوههای شاهو هست، این برزاست. برزا بهش میگن، نمیدونم واسه چی خوبه. تو ارتفاعات سبز میشه، تو جای صعب العبور. پیچک داریم بهش میگن تره کوهی. خیلی واسه کلانه خوبه. حالا کلانه که استفاده میکنه، هم پیاز استفاده میکنه، هم همین پیچکو. بعد کلانه با آرد و خمیر میکنن و از این تره یا پیاز رو خرد میکنن، میذارن تو همون خمیر رو مثل نون میپزنش. این بهش میگن کلانه. با کره و چربش میکنن میخورنش. از خونه آقا فرهاد نو اومدیم سمت تیلکوه بین پالنگان و کامیاران. هوا بسیار زیبا، خیلی منظره زیباست. علی هم در حال چای درست کردن و میخواد باز تصویر بگیره. تصاویر آخر.
مراقب باش. چه نمایی پشتت علی و دشت سبز کوه واقعا عجب جای قشنگیه. آخرین تصاویرمون هم کنار این دریاچه زیبا، دریاچه سد زیویه میگیریم بین پالنگان و کامیاران هست. امیدوارم که لذت برده باشید. تشکر کنم دوباره از فرهاد خان و هاکو خان که دیروز زحمت دادیم بهشون، دیشب هم که مهمونشون بودیم. از شما هم تشکر میکنم که تا الان ما رو همراهی کردید. ببخشید دیگه این تصاویر این مراسم اونطوری که باید نبود. خودم هم خیلی ناراحتم، یه همه راه اومدم اینجا و نتونستم اون چیزی که میخواستم رو بگیرم، ولی سال دیگه حتما میام و جبران میکنم. بازم ممنونم ازتون. یه ویدیو هم از استان فارس میذارم بالای صفحه، شمال غرب استان فارس، طبیعت زیباش. اون ویدیو رو حتما ببینید تا ویدیو بعدی آماده بشه. دمتون گرم. تا ویدیو بعدی، بدرود. سارا صحبتی نداری شما؟ منم تشکر میکنم از همه دوستانی که تا الان همراه ما بودن و به تماشای این قسمت از ویدیو ما نشستن. امیدوارم خوشتون اومده باشه و تشکر دیگه از دوستانی که اینجا باشون آشنا شدیم. تا ویدیو بعد، خدا نگهدار.